با درود خدمت بینندگان و شنوندگان عزیز مردم تیوی، خوبین، خوشین، سلامتین. ما اومدیم با یه تست دیگه نمیگیم برنامه دیگه، ما همش داریم تست میکنیم، هی هم خرابکاری. دیشب براتون یک ساعت ما برنامه اجرا کردیم، حاضر آماده مشتی اینا، همه چی هم خوب، یعنی OBS دهن منو سرویس کرد، خلاصه همه چی خوب بود. زدیم نگاه کنیم چی ضبط کردیم، صدا نیست. آقا چک کن این میکروفون، این کابلش و تیپ اومده و بیرون، هیچ دیگه اصلا حسش نبود، مثل هفته پیش گفتم. خلاصه یا هی داریم ساده ترش میکنیم دیگه، من قبلا وسطاش این چیزها رد میکردم، اسم میومد، اون میومد، بارون یه اون میباره، دیگه همه رو گذاشتم کنار، فقط و فقط صحبت کنیم، نشون بدیم آقا تو مشهد. من نمیدونم چرا ایران اینجوری شده، زمان ما دیگه به خدا اینجوری نبود. درسته محروم اذیت میشدن، زمان ما گیر بیشتر بود، یعنی من به عنوان یه جوون، اون موقع نوجوون بودم، میرفتم بیرون اگه یه ستاره روی لباسم بود، یه مارک خارجی روی لباسم بود، پلیس منو میگرفت یا میریخت تو خونمون چهارشنبه سوری کتکم میزد. اینا بوده دارم میگم، کردن این کارو با هم. زنگ زدم معلمم یه خود ریش داشون اومده دنبالم که من بیام بیرون، نمیذاشتن. چرا؟ چون تو پشت بون وایساده بودم، موزیک گوش میدادم، مردم رو نگاه میکردم، چهارشنبه سوری. الان این چیزا نیست، الان گیر بازار کمتر شد، ولی مردم به هم دیگه رحم نمیکنن بابا. یارو گوشت و الاغ تو پیتزا فروشی میفروخت، فقط این نیست، یه کبابی بود توی رسالت چند وقت پیش اونم بستن، ملت هم صف وای میسودن میگفتن چه گوشتیه. این اینجا هم میشه، تو اروپا، تو آمریکا گوشتای فاسد رو میگیرن، توش زعفرون و دارچین و زرچوبه و اینا میریزن که بوش بره. حالا بریم ببینیم یار چی میگه. ظاهرا از سرخونه یه پیزا فروشی در حوالی میدان جانباز شناخته شده هست، 50 کیلو گوشت الاغ کشف کردن. خب و پلوم هم شده. نکته اینجاست، من میخوام به این مدیر اون پیزا فروشی که وابستگی هم شنیدیم به یکی از این مؤسسات مالی شناخته شده در کشور هم داره، یه نکته ای بگیم. دوست عزیز، اگه میخوای گوشت الاغ بزنی حداقل بنویس بابا بالای سرت بزن پیزا با گوشت الاغ، درست مکروهه، حرام نیست، ولی حداقل مردم مشتری حق انتخاب داشته باشه. بعدم دیگه پول گوشت گوسفند و گاو از مردم نگیریم، نکنیم دیگه، که حداقل انصاف داشته باشیم. بابا اگه گوشت گاو میخوری مزه خاصی داره، مردم بالاخره بعضی جاها گید شنیدیم میگن گوشت الاغ شیرینه، ما که نخوردیم، ولی اگه دیدین شیرینه یه جایی شک کنید. آره اوائل میگفتن گوشت کوسه نخورین، گراز نخورین، اینو نخورین، الان یه بلایی سر مردم رو بردن، یارو گوشت الاغ میخوره. گوشت آدم یه جایی بود، یادم نیست کدوم کشور، چند وقت پیش خوندم، میرفتن برای هتل بود، موتل بود، رستوران بود، میرفتن تو دیگه بیرون نمیومدن، اون پشت میکشتنشون، گوشتشون رو چرخ میکردن به عنوان کباب میدادن به مردم. خیلی اوضاع وحشتناک شده. حالا اینا به کنار، آقا یه فیلمی تو اینترنت در اومد از یه هتلی توی آنتالیا که غذاش بده. ببین یه چیزی بهتون بگم، بزن عکسشو بذارم. این هتلایی که اینجوریه، اولا هتلایی که آل اینکلوزیوه، ما خودمون میریم این برنامه میبینیم دیگه، غذا همیشه تکراریه. شما فرق داره با اینکه بری رستوران هتل غذا تو منو سفارش بدی بخوری، اون غذا رو هیچ وقت تو آل اینکلوزیو نمیارن، اون شما یه سری غذا تهش هم که میمونه همونو دوباره مدلش رو عوض میکنن برای شام جلوت میذارن. تمام دنیا اینجوری، حداقل بیشتر اروپا من رفتم دیدم اینجوری بوده، یا کانادا دیدم اینجوری بوده. غذا مثلا سیب زمینی سرخ کرده است، ماهی، اونم نه همه ماهی، برنج، نمیدونم سوسیس کالباس، این چیزا رو میارن، یه دو سه مدل بستنیه، اینا رو میذارن تو بوفه، هر کی میخواد میخوره. شب که میری میبینی همونا رو، مثلا مرغ رو قاطی کردن با برنج، همونو میذارن جلو. این برای آل اینکلوزیوه، چون باید صرف کنه. اون شخصی هم که میره مسافرت اونم باید برای صرف کنه. شما بخوای هر روز بری رستوران فقط میشه 4-5 هزار تا پول غذات میشه، نمیشه. برای همین راضین همه. مال ایران چرا به این شکل شد؟ به خاطر اینکه
اینایی که اینجا اومدن، اولا شما برین کیش حال کنین. چرا میرین؟ میخوایم بگین خارج بودیم. 90%شون که باشون حرف میزنیم میگن بابا میخوایم بگیم ما هم رفتیم خارج، نمیدونم دختر فلانی رفته ما نرفتیم، خانم فلانی رفته ما نرفتیم، خواهرم با شوهرش رفته ما نرفتیم. بیشتر برو کیش حال کن. من شنیدم کیش خیلی باحاله، حجاب و اینا رو هم کاری نداره. قدیما ما میرفتیم موتل قو، مشروب میریختن، آبجو، نمیدونم ودکا توی قوری و 4 تا استکان برامون میورن، کسی کاریت نداره. خلاصه اینا اومدن قسطی 24 ماهه این هتل رو که با پول بلیط و همه رو پکیجش رو 24 ماهه ما اینا هم چقدر. یارو هم دیده اینجوری خب پولی بهش نمیرسه و پوله هی میخوان ماهی اینقدر بهش بدن، چیکار کن چیکار، این قضا رو گذاشته جلو اینا. و شما قسطی میخواین برین مسافرت، باید فکر این چیزاش هم بکنین. به نظر من هتل کار بی جایی نکرده، در حد پولشون بهشون قضا داده. آقا اینجا نه خدمات میدن، نه خدمات میدن، نه قضای درست حسابی میدن، هیچ چی به اسم یوهال. پول هم گرفتم، هیچ کاری هم واسه من نکردم. من 2 روز اینجا اومدم. نه والا مرغ میدن، سیب زمینی میدن، همشون همینن. سیب زمینی همیشه است، همبرگر یه غذا ارزونیه تو همه جای دنیا، همبرگر همیشه است، برنج، برنجای ترکی بیشتر، نه برنج باسماتی ایران و نمیدونم پاکستان، اینا نه، ترکیه این برنج درشته، همه همینه. تمام هتل‌های شما برو اسپانیا، برو یونان، برو ایتالیا، برو جای خوش آب و هوا، حالا کانادا و اینا چون آدما کم میرن اونجا رو نمیگم، جای خوش آب و هوا بری، همه جا غذاش همینه. مگر شما مثلا وسطاش بری رستوران، اونم اگه مثلا بعضی شهرهای اسپانیا بری همش دریا و هتل، اصلا رستورانی نیست بری، بعد پاشی بری مکدونالد. من نیستم همه مشرزم غذا همه آشکار، غذا همه یا با اون شایی مرغ شده، مرغ هم نیست آقا، مرغ هم نیست آقا، غذا هم شما بدن میگه سختی کشیدیم بعد میخندن، بعدم زشته بابا، یورو ترکیه است پول ما رو پس بده چیه؟ شما هم که پول ندادین، 24 ماه قسطی گرفتین، مگه ویدیو خواستین بخرین؟ پول ما رو پس بده، پول ما رو پس بده، پول ما رو پس بده. ترکی چی میشه؟ بله این اخبارم بود و یه چیز خنده دار براتون بذارم. یه بند سال 2024 اتفاقات بود در نخست درباره من مسمه هستم، من بسیار خوب میتونم پیش بینی کنم. میخواد چیز کنه در نخست 6 ماه اول 2024 ما نیروی دفاعی خود قوی میکنیم از طریق این داره توضیح میده سال 2024 میخواد ایرانو بگیره، از طریق ایران بره اروپا، اروپا هم اینایی که تو طالبانن یا بند خدا اینایی که بیشتر این مدلی هن. خیلی دوست دارن ایران رو اشغال کنن، بعد اونور مملکت خودشون اینجوریه، میخوان ایران هم به اون بر بعد بند خود چی؟ بعضی چیزها رو اصلا نباید چیزی گفت. خندید، بریم ببینیم، میخوره حال کنیم. خواهد بود در نخست درباره من مسمه هستم، من بسیار خوب میتونم پیش بینی کنم. در نخست 6 ماه اول 2024 ما نیروی دفاعی خود قوی میکنیم از طریق هلمند. ما با پاکستان هم نیروی دفاعی، 4 تا هلیکوپتر آمریکا جا مونده بود از توش میپریدن، همشون دستپاشون شکست. نیروی دفاعی چی خوشگله ما میکنیم و پاکستان هم میگیریم. زمانی که پاکستان گرفتیم ما دال سرشون بند میکنیم، از جایش قابل پلو اونجا رواج میکنیم. بعد از او ما اتم پاکستان گرفته دولت فعلی ایران هم میزنیم که او از بین بره. بعد از او ما داخل ایران میشیم و پیسش در میتیم که بیز ورزش نداره از جایش افغان. ببین چقدر ما بدبخت شدیم که پولمون از پول رایج مال طالبان هم کمتر ارزش داره. یه کاری کردن بعد هی میگن مملکت امام زمان، امام زمان، امام زمان بیاد اینجا ببینه تورم و اینا در میره. باور کن اگه حالا امام زمانی که نیست، اگه باشه باور کنین در میره. یعنی میاد میگه وای خدایا منو دوباره غیب کن، چه وضعیه، یه دونه چیز مکدونالدی چیزی هم که نیست یارو پاشه بره اونجا یه همبرگری بخوره ارزون، دیوونه خونه کردن بابا. اونی رو میاریم چی شده که این گلابی شاخ شده واسمون، این دیگه خیلی چیزه. بعد از اون ما شرکت موتر ایران از بین میبریم، از جایش انتاپا تولید میکنیم که به سطح جهان آقا کسی اگه میدونه تو کامنت ها بنویسه طالبان این ماشینه رو چجوری درست کرده.
نشون هم داد و حالا هلیکوپتر رو درست کرده بودن پرواز نمیکرد، فقط میچرخید، ولی ماشینه رو نشون داد، میرفت میومد. اسمم گفت، اسمش نفهمیدم چی بود، اگه میدونین بگین. بادر شبا بعد از او افغانستان در سطح آسیا ایده قم معلوم میشه، بعد از او ما طرف بستر جهان عملم روسیه رو توختن کرد دیگه، بستر جهان میکنیم، بستر جهان رو میگیریم و افغانستان در سطح جهان. دست در نکنه، دست در نکنه آقا. این داشتیم طبق معمول میچرخیدیم، این چیه من زدم اینجا؟ اول یه نگاه چیز بدی نباشه یه بود ده من اون سرویس شد کنم. نه چیزه، چیز بدی نیست. خب این خواننده های تو ایران چرا اینجوری شدن؟ اونا تیپ هاشون خواننده قدیمی ما هم که نه بازنشست میشن، نه یه لبخندی، نه یه شهرام شب پره دمشگم. آقا اینم براتون بگم، از شهرام شب، شهرام شب پره امیر قاسمی بدبختش کرد. اینو من گفت آقا من دیگه سنم رفته بالا، نمیتونم تکون بخورم. بعد گفت من خواننده نیستم که صدا داشته باشم، من مردمو میرقصونم، موزیکای باحال میزنم، خودم موزیکو. آدم رو راستی اومد گفت، گفت یه دونه کنسرت خدافظی میخوام بذارم و برم. امیر قاسمی هم گفت باشه تو لس آنجلس برات میذاریم کنسرت خدافظیش. تمام نقاط دنیا رو اینا دارن میرن، یعنی نقطه از جنگلای آمازون بگیر اینا کنسرت گذاشته. الان تو سایت امیر قاسمی بری نوشته هر جا ایرانی هست میتونین درخواست بدین، ما میایم ببینیم اونجا، کنسرت جواب میدیم و براتون کنسرت میذاریم. پیرمرد 78 ساله شهرام شب‌پر رو برمی‌دارن، تلپ و طلوب استرالیا، جنگلای آمازون، مالدیو، ابوظبی، همه جا اینو میبرن. هنوز کنسرت خدافظیش تمام نشده دیگه، همه صداشون در اومده. آقا شما گفتی خدافظی، بعد صداها نمیکشه. این تو اینا لیلا، صدای لیلا واقعا خواننده است، صدا داره. ما یه ویدیو ازش دیدیم. چه چه بابا، تو اون موقع که جوان تر بودی یه بار چه چه زدی، گفتی صدا میخواد، نفس میخواد، من ندارم. در نزدیک 65 6 سالت چه چه چیه؟ بعد نابود کرد اصلا شما. اونی هم که اون پایینه چه حشری عصبی شده، وای وای. این ها لیلا، جونم براتون بگه آقام ستار. این بچگی اصلا ناراحت بوده این بابا، این من نمیدونم چشه ناراحت، همش خواب، بعد اعصاب نخو. نرو اون بالا نوشته، اونی که این ویدیو رو گوشه نوشته، آقای ستار نرو بخون، شما که دوست نداری نرو بخون. نوحه داره میخونه، انگار تو هیئت امام حسین مثلا گفتن حاج کربلایی حسن ستار بیاد یه متنی بخونه. ایران تو به ما غایت مقصود امین. اینم ستار. حالا مال این وریای ما بهی میگن هلیکوپتری موینزت بلده. زدم تو اینترنت دربارش خوندم، هلیکوپتری های موینزت. من فکر کردم الان میخواد پاشو بندازه هوا هلیکوپتری بزنه، به این حرکت میگن هلیکوپتری. دخترها هم داد جیغ برای موینزت. شما ببین صدا نداره ولی تنه منه سی بیه راست میگه هلیکوپتری زد. اینم خواننده ایران. حالا این وسط یهو آها آقا این شهررم براتون بذارم، بعد میخوام یه آخونده رو نشون بدم وسط نماز داره اسمس میده. اینم ببینید اصلا نمیتونن دیگه بخونن، بعد کفش پوشیده اینقدر پاشنه. من
نمیتونه راه بره. حالا نه من از شهرم، شهره رو من خیلی دوست داشتم ولی هی داره بدتر میشه. شهره 10-15 سالی هست دیگه، اون شهره سابق نیست. به خودش هم گفتن، دیدی یارو یه جور میگه انگار به خودش هم گفتم شهره سابق نیستی. آقا این آخونده رو براتون بذارم، نمیدونم زنش زنگ زده چی شده باید جواب میداده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امام جمعه سو يعني امام جماعت میگن، امام جمعه میگن، دین اینه، مردم سر کار میذارن. از قدیم همین بوده، شما کشیش باش، مغ باش، مال زرتشتی باش، مال کلیمیا باش، مال فرقی نمیکنه، همشون کاسبی. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. آقا این تست بعدیمون بود، مرسی که برنامه رو دیدین، امیدوارم که تست به تست ما بهتر بشیم دیگه. ما دیگه برنامه نداریم، ما فقط تست داریم، ولی این یکی خور بهتر بود. فقط من باید ببینم این چگونه میتونم این صفمو مثلا بتونم یه خورشو کات کنم، یه خورشو ببرم. تو اینو هنوز گیرم، باید با آقای سوربی صحبت کنم. در صورت سال خوبی داشته باشین، تا تست بعدی خدا نگهدار.